اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بحث درباره ازی بود که در حادثه عاشورا سه گروه بود. یک گروه یزید و یزیدیت، یک گروه امام حسین و حسینیت، یک گروه بی‌طرفا. گروه بی‌طرفا که امکان داره بعضی اوقات مؤمن باشه، بعضی اوقات ممکنه که در نمازها شرکت کنه، بعض اوقات ممکنه در نماز جماعت شرکت کنه، بعض اوقات ممکنه در نماز جمعه شرکت کنه، لیکن از نسبت به مسائل اجتماعی، نسبت به مسائل گناههای اجتماعی، نسبت به بی‌حیایی اجتماعی، نسبت به کارهای زشت اجتماعی ای لاپروا باشه. در من روایت تاکید شده اینا رو میگه مؤمن ضعیف. مؤمنه لیکن ضعیف است، مؤمنه لیکن ناتوان است و اینها به درد نمیخوره. واقعا مؤمن ضعیف اگر روبروش امام درو شهید میشه ده غمش نیست. مگه ما باید مفاتیح رو واس کنم، دعا برای دعا بخوانم، دعا برای دعا بخوانم، نماز برای نماز بخوانم، نماز برای نماز بخوانم. پیشانی ما که از سجده کدو باید پینه بسته کنه، یک زخم شونه. لیکن اگر امام شیر درو شهید مونه ایده غمش نیه. اگر دمنی معاشره، دمنی گلیشی، منی کوچهشی درو یک زنی مثلا مؤمنه درو آبروشی برده مشه ده غمش نیست. اگر دمنی سوسایتی شی دخترو درو به حجاب مشه درو ده غمش نیست. شما تو که ابا سعید خدری یک آدمی متدینی بود به ظاهر، یک آدمی بسیار خوبی بود به ظاهر، دعاها کست میخواند، یک صحابی پیغمبر بود، در زمان حضرت رسول خدا ای در جنگها شریک شده بود، لیکن آخری مایا امو جمود فکری یا امو خشکه مقدسی ای قدر میگره که روبرویشی درو خبر میشه که امام قیام کده، امام حسین علیه السلام هیچ کسی مس نمیشه. خدا نجات بده از این تر افرادهایی که دمنی معاشره منکرات و فحشا و منکر زیاد میشه. ای مایا میگه که ما باید 100 مرتبه صلوات بخوانم، ای مایا میگه ما باید نماز شب بخوانم، ای مایا میگه ما باید دعاها رو بخوانم، ای مایا ما فقط در مسجد باید باشم. او نماز شب، او نماز جمعه، او نماز جماعت اگر تو بیدار نکنه نسبت به مسائل اجتماعی دیگه اونا به درد نمیخوره. زنی من ابا سعید خدری روبروش امام را شهید مونه، امام قیام مونه، ایده غمش نموشه. پروردگار عالم مورا مؤمن ضعیف نکنه، مؤمن با قوت، مؤمنی که نسبت به مسائل اجتماعی خو ما باید بیدار باشیم. بعضی هر مدمنی سوسایتی میگنی، چی در استرالیا، چی در منی کویتا ایلا بولب مؤمن است، بسیار خوب مؤمن است، یعنی نماز میخوانه، گناه لا نمونه. لیکن اگر بگیم فلان جای درو یعنی کارهای بد میشه، میگه واجقا دیگه این درد سرها ما نمیخوایم، این مشکلات که است ما نمیخوایم، اینجا افرادهای بد که استمده ما زی افرادهای بد ما نمورم اینجا نه انترمونه این شان خالی کدو از وظیفه اجتماعیه. اسلام ایتر مؤمن را قبول نداره، اسلام ایتر مؤمن را کار نداره. از ایتر مؤمن ها پروردگار علم سوال مونه. لذا ازانی من مو نسبت به مسائل های اجتماعی خو باید لاپروا نباشی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.